ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض، اگر الله تبارک و تعالی یک گروه را توسط گروه دیگه دفع نکنه، یعنی اگر الله متعال برای گروه حق و برای پیروان حق اجازه مبارزه و جهاد در مقابل پیروان باطل و پیروان شیطان را نده، چی میشه؟ اول لهدمت صوامع و بیع و صلوات و مساجد یذکر فیها اسم الله کثیرا، از بین میره و تخریب میشه همه جاهای عبادت، جاهایی که در اونها عبادت کرده میشه، یا به تعبیر دیگه امی آزادی دینی که از اولین آزادی های انسان ها در زندگی، آزادی عقیده اساسی ترین آزادی است در زندگی بشر، امی از بین میره. در امو جاهایی که مردم به عبادت الله میپردازند، امی ذات امور معنوی است، ولو برای طریقه غلط هم بوده باشه، اصل امور معنوی و مکانهای برای عبادت الله کاملا از بین میره. چی اونها عبادتگاه های مشرکین باشه، عبادتگاه های یهودی ها باشه، چی هم عبادتگاه های نصرانی ها باشه، چی هم عبادتگاه های سایر پیروان باشه و چی هم عبادتگاه های مسلمان ها باشه، اینها لحدمت، اینها از بین میرن. پس الله تبارک و تعالی دستور میده به خاطری که اینمی ظلم سر انسان ها نشه، دستور میده که باید یک گروه توسط گروه دیگه شوه دفع شوه. پیروان حق به خاطر دفاع از حق آزادی دینی انسان ها و به خاطر از اینکه انسان ها خودشان حق انتخاب را داشته باشند و به خاطر از اینکه اگر کسی الله را به پروردگاری خود قبول کرد او مورد ظلم قرار نگیره و از سرزمینش اخراج نشه، الله متعال اجازه دفاع را میده. و باز در آخرش میگه که ولا ینصرن الله من ینصره. پس مبارزه میان حق و باطل یک سنت تغییر ناپذیر در تاریخ است. انسان نمیتونه انکار بکنه این جنگ موجود میان پیروان حق و میان پیروان باطل را، این انسان انکار کرده نمیتونه. در این مت یک حالتی الله متعال کدام طایفه و کدام گروه را حمایت میکنه. ولینصرن الله من ینصره. الله متعال از میان این دو گروهی که با هم در جنگ او طایفه را کمک میکنه که الله را نصرت بکنه، که به خاطر حاکمیت دین الله مبارزه میکنه، نه به خاطر اهداف و اغراض شخصی خود. پس کسی که میخواد دین الله حاکم باشه، پس کسی که میخواد حاکمیت الله در زمین قائم باشه، پس کسی که میخواد در زندگی بشر عدالت الهی قائم باشه، او مستحق نصرت الله تبارک و تعالی است، نه کسی غیر از او.